اینجا نه خبری از استرس نه مطالب پیچیده، همه چیز رو خیلی ساده و قابل فهم بهتون توضیح میدم. هدف من اینه که شما هم نتیجه بگیرید، هم از زبان انگلیسی لذت ببرید. من سیمین بیدخ هستم، مدرس زبان انگلیسی. قراره تو این کانال زبان رو با روش‌های سرگرم کننده کاربردی و خیلی راحت بهتون یاد بدم. تصمیم گرفتم مطالب رو جوری ارائه کنم که شما دیگه نیازی به هیچ منبع دیگه‌ای نداشته باشید. پلیلیست های مختلفی براتون طراحی کردم، لغت های پرکاربرد، گرامر و رایتینگ و کلی ایده دیگه که فعلا نمیخوام لوش بدم. اما این پلیلیستی که داخلش هستین مخصوص تدریس کتاب American English File Starter هستش، ویرایش سوم. این کتاب یه شروع عالی برای مبتدیاست. توی هر ویدیو درس به درس جلو میریم، نکات رو بهتون میگم، تمرین‌ها رو انجام میدیم و کم کم مکالمه کردن براتون راحت میشه. پس اگه دنبال یه روش خیلی راحت و آسون هستین که زبان رو یاد بگیرین، پلیلیست های من رو دنبال کنید و همین الان سابسکرایب و زنگوله رو بزنید. Can't wait to see you again guys. Take care.